بدترین قسمت یه جنایت میدونید چیه؟ شاید بگید این که یه جنازه بمونه سر دستتون ندونی چی کارش کنی. خب این خیلی بده، ولی بدتر از این هم هست. اینکه برای فرار از یک جرم دیگه مجبور شی اعتراف کنی به قتلی که کردی. دوستای عزیز کارگاه اسپید سلام، خوش اومدین به یه برنامه دیگه. امروز هم پرونده جنایی داریم که واقعا عجیبه. اگه در انتهای ویدیو تونستید انگیزه قتل رو متوجه بشین، لطفاً به منم بگین. قبل از شروع میخوام از همگیتون تشکر کنم بابت لایک و سابسکرایب که دل من و کارگاه اسمیت رو قرص میکنه به حمایتتون. تازه واردای عزیزم لطفاً سابسکرایب و کامنت رو فراموش نکنین و اون زنگوله رو بزنید تا پرونده های بعدی رو از دست ندید. و اما بریم سراغ جنایتی که سال 82 توی اصفهان اتفاق افتاده و قراره بخشی از ماجراش رو از زبون پسر یکی از همسایه‌های مقتول بشنویم که حالا دیگه آقای شده واسه خودش. قبلش بگم براتون پویا اصفهانی نیست، ولی تو بچگیش به خاطر شغل باباش مدتی ساکن اصفهان بوده. چند سالت بود این اتفاق افتاد؟ کلاس دوم بودم. مقتول رو فقط میشناختیش یا مثلا همینجوری؟ خیلی مرد خوش اخلاقی بود، خیلی هم شوخ بود. من خوشم میومد ازش. هر وقت منو تو کوچه میدید میگفت مهندس باز که داری میزنی زیر تو. عصرا که میومد خونه میدید داریم فوتبال بازی میکنیم، میپرید وسط. یه گل میزد بهمون و میرفت. یاد میاد مثلا چه حس و حالی داشتی وقتی خبر شنیدی؟ ترسیده بودم، هممون خیلی ترسیده بودیم. اگه بگم تا چند ماه شبا جامو خیس میکردم باورتون میشه؟ مخصوصا وقتی فهمیدم قاتل کیه. مرد شوخ و خوش اخلاقی که پویا در موردش حرف میزنه یه جوان 34 ساله بود به اسم مسعود که با زنش الهه و 2 تا بچه‌شون زندگی میکردن. اواخر آبان سال 82 مادر مسعود میره پیش پلیس و میگه از شهریور هیچ خبری از پسرم ندارم. عروسم میگه رفته سفر. مادر مسعود از عروسش شنیده بوده مسعود و یکی از دوستاش که عضو فعال گلد کوست بودن بدجوری ورشکست شدن و فرار کردن، رفتن دبی، چون هم از پلیس میترسیدن و هم از بدهکارا. الهه گفته بود مسعود دیر به دیر به من زنگ میزنه و پیغام میده که به شما سلام برسونم و بگم یکم صبوری کنین و ایشالا که آبا که از آسیاب افتاد برمیگردن. مادر مسعود به پلیس میگه تا اونجایی که من پرسجو کردم و از قوم و خویش و دوست و آشنا شنیدم مسعود تو هیچ مدل شرکت هرمی فعالیت نداشته. 2 تا دوستم بیشتر نداشت، شماره هر دوتاشون رو پیدا کردم. زنگ زدم میگن نه ما هرمی بودیم نه پسره. خلاصه که مادر مسعود دست به دامن پلیس میشه که پسرش رو پیدا کنه. اولش که خبر گم شدنش اومد بعضی وقتا تو خونمون ازش حرف بود. با اون و بابا در موردش حرف میزدن که زنش رو ول کرده رفته و از اینجور حرفا. الهه خانم من به همسایه‌ها گفته بود مسعود رفته دبی کار کنه. اینا رو خودت یادته یا مثلا بعدا میگفتن میشنیدی؟ اون موقع چون از آقا مسعود بیشتر از هر کسی تو محل خوشم میومد هر وقت حرفش میشد با دقت گوش میکردم. بیشتر چیا یادته؟ مثلا یادم یکی از همسایه‌ها که با الهه خانم رفت و آمد داشت همیشه میگفت این یارو رفته یه جایی زنگ گرفته این بدبخت ساده دلم نشسته چشم انتظار. پلیس کی اولین بار اومد در خونه‌شون؟ بعد از اینکه مادر مسعود رفته بود کلانتری. همسایه‌ها همه فهمیدن پلیس داره در مورد آقا مسعود پرسجو میکنه. چیزی دستگیر پلیس شد؟ نه نمیدونم. آخه چند بار دیگه هم اومدن. پلیس میره سراغ الهه ولی اون میگه یادش نیست دقیقاً مسعود چه روزی از خونه رفته، ولی یادش آخرش شهریور بود. اما الهه مطمئن بود اول رفته تهران تا از اونجا با دوستش برن به دبی. اولین کاری که پلیس انجام میده استعلام ورود و خروج مسعوده که جوابش خیلی زود میرسه و معلوم میشه مسعود با هیچ پروازی از کشور خارج نشده. الهه میگه شاید به خاطر ترس پلیس یا ممنوع خروج بودن قاچاقی از ایران رفته. پلیس شماره تلفنی که مسعود از طریق اون با الهه در تماس بود رو میخواد، ولی الهه مدعی میشه چون تلفن خونه کالر آیدی نداره نتونسته شماره شوهرش رو ببینه. اینجا طبیعیه پلیس بره سراغ پرینت تماسای خونه و اونا خیلی راحت متوجه میشن هیچ تماسی از خارج کشور با این خونه برقرار نشده. تو این مرحله الهه که فاز روستایی ساده دل برداشته بود میگه من تمام این مدت فکر میکردم مسعود داره از خارج زنگ میزنه، شاید هم تو ایران و به من اینجوری گفته، شاید هم مثلا اونجوری که مادرش اینا میگن تو کار شرکت هرمی نبود و به من دروغ گفته. اینجا دیگه پلیس به احتمال اینکه مسعود جرمی مرتکب شده و برای فرار از قانون خودش رو جای پنهان کرده فکر میکنه. پلیس دنبال مسعود بود، همزمان هم به عنوان مفقود هم به احتمال خلافکار بوده. الهه چی کار میکرد؟ حسابی از مادر شوهر شاکی بود دیگه که چرا پای پلیس رو کشونده وسط، که اینکه مثلا به فرض که مسعود یه خلافی کرده یه جایی هم پنهان شده.
خب شما که دستی پلیس انداختی دنبال پسرت. مادر مسعودم که تا اون موقع از دلتنگی بچهش گریه میکرد حالا دلواپس پسرش بود که نکنه انداختمش تو دردسر. پلیس میخواد بدونه اگه مسعود داره خارج کشور کار میکنه چجوری به زن و بچهش پول میرسونه. الهه تو جواب این سوال یه خورده گیر میکنه و به تناقض گویی میفته. یه بار میگه پولی نفرستاده. خانواده مسعودم میگن یکی دو بار به ما طلا نشون داده و گفته با پولی که مسعود فرستاده خریدم. یه بار دیگه الهه میگه مسعود از طریق دوستش براش پول میفرسته. وقتی پلیس میپرسه کدوم دوستش، حرفشو عوض میکنه و میگه زنگ میزنه خونه و میگه واسه پول یکی گذاشته فلانجا برو بردار. این تناقضات باعث میشه پلیس حسابی به این خانم مشکوک بشه. چند روزی میگذره پلیس که رفته بوده سراغ حسابای بانکی الهه متوجه میشه 5 بار از یه شماره حساب مبالغ متفاوتی به حساب الهه واریز شده و اینجا بود که افسر پرونده تصمیم میگیره این بار جدی‌تر بره سراغ این خانم. بعد از اومد و رفت پلیس همه یه جوری زوم کرده بودن رو خونه آقا مسعود. حتی من که بچه بودم. چیزی هم دستگیرتون میشد؟ نه، فقط 2 تا از بچه‌ها چند باری دیده بودن یه آقایی یه موقع میاد و میره. خونه مسعود و الهه؟ آره. تو این فاصله مسعود دیگه زنگ نزده بود به خونه؟ دقیقش رو نمیدونم ولی الهه به مادرم گفته بود که پلیس گفته یه تلفن کالر آیدی دار بگیر بذار تو خونه. تو که ادعا میکنی اون زنگ میزنه حداقل شمارش رو ببینی به ما هم اطلاع بدی. الهه خانم به مادرم گفته بود گمونم به گوشش رسوندن پلیس دنبالشه که آفتابی نمیشه. مامانم میگفت گاهی گریه میکرد که نگرانشم. یعنی چیکار کرده که اینجوری فراریه و عجب ماجرایی بوده برات تو اون سن و سال. ماجرا اونجایی جالب میشه که 45 روزی بعد از گم شدن مسعود پلیس الهه رو احضار میکنه آگاهی که ازش سوال مهمی بپرسه. کاری که تا اون موقع پلیس نکرده بود. افسر پرونده هر وقت میخواست با الهه صحبت کنه بهش زنگ میزد یا میرفت در خونه. حالا این سوال مهم چی بود که لازم بود الهه شخصا بره آگاهی که جواب بده. براتون میگم افسر پرونده به محض ورود الهه بدون اینکه بهش اجازه فکر کردن بده سوال میکنه احمد حاجی باقر کیه که 5 بار تو کمتر از 2 ماه به حسابت پول ریخته. اینم سوالی بود که این خانم آماده جواب دادن بهش نبود. الهه حسابی دست باچه میشه و به تته پته میفته. خب طبیعیه که اول انکار رو امتحان میکنه و میگه من این آقا رو نمیشناسه و پولی هم از طرفش واریز نشده. اینجاست که پلیس که خودش رو معطل چرت و پرت گوییای الهه نمیکنه و میره سراغ احمد حاج باقر تو پارچه فروشیش. این آقا هم هر رابطه‌ای با مسعود و الهه رو منکر میشه ولی خیلی زود با چند تا ترفند پلیسی سیر تا پیاز آشنایش با الهه رو میذاره رو میز افسر پرونده و میگه مدتی با الهه آشنا شده و الهه بهش گفته بوده بی‌وست. اونم برای خرجی این زن و 2 تا بچه‌اش گاهی پول به حسابش واریز می‌کرده. احمد آقا همون مردی بود که دوستات متوجه رفت و آمده شده بودن؟ آره، 1-2 بار دیده بودن یه آقا اومده بود الهه رو سوار کرده بود و رفتن. این موضوع رو کسی به پلیس گفته بود؟ آره، یه بار یه مأمور لباس شخصی اومد یه عکس نشون داد که این آقا رو میشناسی. 2-3 تا از بچه‌ها تایید کردن که دیدنش قبلا. چون بگه براتون با پیدا شدن احمد نامی وسط پرونده مفقودی مسعود کل معاملات به هم میریزه. حالا دیگه مادر مسعود که الهه باش قهر کرده بوده چادر میبنده به کمر و میاد سراغ عروسش تا ببینه چی به سر پسرش اومده و چرا خانم تا 2 روز شوهرش آفتابی نشده بدو رفته سراغ هوا و هوس خودش و نتونسته وایسته تا شوهرش برگرده. از طرفی تناقض‌گویی الهه برای پلیس انقدر زیاد و شدید بود که دیگه این خانم به مظنون اصلی پلیس برای تحقیقات تبدیل شده بود. برای خانواده مسعود هم الهه زن متأهلی بود که وارد یه رابطه نامشروع با یه مرد متأهل شده بود. پس مجرم و گناهکار بود. اینجا دقیقاً سر همون دوراهی دارکیه که الهه وایساده بود و تا سقوط به دره نابودی براش راه زیادی باقی نمونده بود. معلوم نیست اگر هر کدوم ما جای الهه بودیم با یه حساب کتاب سرانگشتی همون راهی رو انتخاب می‌کردیم که ایشون انتخاب کرد یا نه. فکر می‌کنم فقط شاید یکم شرافتمندانه تر بوده ولی نمیدونم صفت درستیه یا نه. به نظرم اینجا فقط تنها موضوعی که باقی میمونه اینه که آدم چی و به چی ترجیح بده. اینکه متهم بشی به رابطه نامشروع اونم وقتی متأهلی یا چی؟ واقعا فکر میکنین یا چی؟ یا اینکه راز شوهرت رو برملا کنی یا اینکه پرده از یه پرونده جنایی برداری یا اینکه بگی شوهرت آدم کشته و قاتل فراریه یا چی به نظرتون؟ یا اینکه سیر تا پیاز بعد از ظهر 16 شهریور رو بریزه رو دایره. براش آسون نبوده ولی احتمالاً به نظر آبرومندانه تر بوده. البته اونم یه روزی گندش در میومد دیگه یا خودش گفته حالا که باید تاوان بدم بذار واسه اون بدم. عرض به خدمتتون که بالاخره بعد از 7 ماه الهه لب از لب باز میکنه و چیزی
چیزی میگه که همه حیرت زده میشن. بعد از ظهر 16 شهریور 82 حوالی ساعت 4 بعد از ظهر مسعود میاد خونه و چون اون شب قرار بوده برن نامزدی یکی از دوستاشون، الهه از ظهر بچه‌ها رو گذاشته بوده خونه مادرش که شب با آرامش برن و برگردن. مسعود با یه بطری ویسکی و چند تای قرص اکس میاد خونه و میگه واسه مهمونی یه چیزایی جور کردم برای عشق و حال امشب. اونطور که الهه توی دادگاه میگه مسعود خیلی کنجکاو بود بدون فاز قرص اکستازی چیه. مسعود یه دونه اکس میندازه بالا و به جای آب یه پگ لبریز ویسکی روش میخوره. الهه تو دادگاه میگه اصلا بذارین من جای الهه بگم. چند دقیقه بعد مسعود حالش عوض شد. یه حالتی مثل تشنج بهش دست داد. بعد شروع کرد وسایل خونه رو اینور اونور پرت کردن. ظرفای رو میز رو هل داد و شکست. من رفتم جلو ببینم چی شده که اول چند تا سیلی زد توی صورتم و موهامو کشید. فوری حد زدم هرچی هست زیر سر این مواده. منم اونو هل دادم و چون تعادل نداشت افتاد رو زمین. می‌خواستم از خونه برم بیرون تا همسایه‌ها رو خبر کنم که یهو سینه خیز خودش رو رسوند و مچ پای راستمو گرفت. من با صورت افتادم زمین و عین دیوونه‌ها شده بود. انگار هیچی نمیفهمید. منم مجسمه رو اصلی رو برداشتم که بزنم رو دستش که بامو ول کنه که یک دفعه نیم خیز شد به طرف من. مجسمه بین زمین و هوا بود که سرش آورد جلو. مجسمه محکم خورد پشت سرش. خیلی ترسیده بودم. وقتی به خودم اومدم هنوز پام تو دستش بود ولی با صورت افتاده بود رو سرامیک. دیدم آروم شده. خواستم کمکش کنم، پارچه و بتادین آوردم که زخم سرش رو تمیز کنم و ببندم. تازه بعد از پانسمان کردم متوجه شدم نفس نمیکشه. تازه فهمیدم که چه خاکی به سرم شده. مادرم رفته بود دادگاهش. تعریف میکرد چقدر این زن مستاصل بوده. گفته بود اول گیج و ویچ نشستم و هی پا شدم راه رفتم، نمیدونستم با جسد چیکار کنم. اول از خونه میزنه بیرون میره تو حیاط که ببینه همسایه‌ها از سر و صدای اونا جمع نشده باشن که خیالش راحت میشه. شاید اگه همسایه‌ها بودن میرفت میگفت. شاید کل پرونده عوض میشد. خلاصی که 2-3 ساعت بعد تازه یادش میفته سرش غرق رنگ موه و میره موهاشو میشوره که مثل اینکه موهاشم سوخته بوده توی مواد. فکر میکنم چقدر خوب میشد این موضوع با یکی از آشناهاش میگفت. با یه آزمایش خون راحت تایید میشد که تو بدن مسعود یه موادی بوده. خب چه موادی بوده؟ میتونه ثابت کنه به خاطر ترس برای مثلا دفاع از خودش این کارو کرده. ما میگیم اونم الان با یه ذهنی که داره منطقی و نرمال فکر میکنه. آره درسته. خب حالا بقیه ماجرا چی بود؟ اون شب که بچه‌ها پیش مادر الهه بودن، الهه جسد رو میکشه تو حموم و به دوستاش میگه من مسموم شدم نمیتونم بیام نامزدی. فردای اون روز الهه از سر چهارراه یه کارگر پیدا میکنه تا وسط اتاق بچه‌ها یه گودال عمیق بکنه. بعد مرخص کردن کارگره جنازه رو میپیچه لای ملافه، میندازه تو گودال و روشو میپوشونه. بعد از ظهر همون روز یه بنا خبر میکنه که بیاد کف اتاق خواب بچه‌ها رو با موزاییک فرش کنه. روش هم موکت میچسبونه و یه فرش بزرگتر هم از انباری میاره و پهن میکنه و تمام. حرف و حدیث که زیاد بود. خیلی قبول کردن و دل سوزوندن براش. گفتن از بس با هم خوب بودن چشم افتاده تو زندگیشون. ولی بعضیام باورشون نشد. میگفتن شاید احمد همون پارچه فروشه. قبل از این ماجرا تو زندگی الهه بوده و مسعودم فهمیده و شده انگیزه قتل. خانواده مسعود تونستن ردی از رابطه اونا قبل از این جنایت پیدا کنن؟ نمیدونم، مطمئن نیستم. الهه خانم تو دادگاه قسم خورد که کار خلاف شرعی نکرده. موقعی که با احمد آقا آشنا بوده یه زن بیوه بوده. فقط هم یه جورایی تیغش میزده تا خرج زندگیش بگذره. شواهد نشون میداد احمد حاج باقر روحش از ماجرای قتل و داستان زندگی الهه بیخبر بوده. بنابراین این مرد میانسال تبرئه شد، هرچند که دیگه آبرویی براش جلوی زن و بچه و داماد و عروسش نموند. اما الهه اون محکوم شد به قتل غیر عمد که البته به نظر من شانس آورد، چون هم وکیل خوبی گرفت و هم تقریبا همه شهادت دادن رابطه این زن و شوهر یه ارتباط نمونه و بدون مشکل بوده که همین موضوع قاضی رو مجاب کرد. این قتل نمیتونسته با برنامه‌ریزی قبلی و نیت قبلی انجام شده باشه. پس الهه برای گذراندن حبس بلند مدت راهی زندان شد. احتمالاً برای شما هم مثل من این سوال پیش اومده که چرا این زن بعد ماها تصمیم گرفت به قتل شوهرش اعتراف کنه. نظر شخصی من اینه که اون بین رسوایی رابطه نامشروع یک قتل ناخواسته دومی رو انتخاب کرد. خب حالا میرسیم به حرف اول برنامه. ما که اونجا نبودیم و نمیدونیم بین این زن و شوهر چه اتفاقی افتاده. پس یه سوال باقی میمونه که شما جوابشو بدین. به نظر شما واقعا این زن شوهرش رو دوست داشت و همینقدر اتفاقی اونو کشت؟ بعد از زیر و رو کردن این همه پرونده جنایی باورتون میشه دیگه به چشمام هم اعتماد ندارم. واقعا نمیدونم چی درسته چی غلط. لطفا نظرتون رو توی کامنت ها برام بنویسید. خدا قوت دوستان، امیدوارم که از این برنامه راضی بوده باشین. مراقب زیبایی هاتون باشین تا برنامه بعدی و یه پرونده جنجالی دیگه
به خدا میسپارمتون.